توی ویدیو قبلی بررسی کردیم که چجوری میتونیم به AI مون حافظه بدیم، ولی خیلی توکن‌های زیادی ازمون میگرفت، سرعتش پایین بود و خیلی گرون بود. توی این ویدیو میخوایم یه راه حل بهتر بدیم برای اینکه هم حافظه رو داشته باشیم، هم پول کمتری بدیم، هم برنامه‌مون سریع‌تر باشه. خب ببین این پروژه‌ای که ما روش کار کردیم، ما اینجا داخل فولدر forms main form یا بذار چت هیستوری فرم رو باز بکنم. اینجا زمانی که سند می‌کردیم یه متد داشتیم که برامون سیستم پرامپت میگرفت. می‌بینید داریم رو همشون فوریچ میزنیم. خب این هر چقدر مکالمه طولانی تر بشه برنامه ما کندتر میشه و پول بیشتری هم باید بدیم. خب نمیصرفه واقعا. چیکار می‌کنیم؟ راه حلی که استفاده می‌کنیم اینه. من اینجا میام داخل متد chat.cs، اینجا یه دونه استرینگ میگیرم summary. خب میگم خلاصه این چت چیه؟ به من بگو. حالا چیکار میکنم؟ حالا اینجا زمانی که تو مین فرم دارم سند میکنم، میام اینجا میگم summary، یا بذار اینجا، نه اینجا summary رو میذارم string.empty، هیچ ایرادی هم نداره. اینجا که جوابو گرفتم میام میگمش که string get یا summarize prompt برابره با summarize this conversation. user گفته system prompt user prompt، سیستم گفته چی گفته؟ system message dot message. میگم اینو برای من بیا summarize بکن، خلاصه بکن. حالا چی میگم؟ میگم chat dot summary برابر summarize prompt و context dot chat dot update این چت منو. همین کار رو دقیقاً باید بیایم داخل چت هیستوری فرم تو این متد هم بکنیم. تو این متدی که داریم سیستم مسیج میفرستیم چیکار میکنم؟ دوباره میام همینو کپی پیست میکنم، میگم summarize conversation، یوزر اینو گفته، سیستم اینو گفته، ولی با این تفاوت که ما اینجا یه دونه سامری قبلی هم داریم، اونم باید در نظر بگیریم، میخوایم آپدیتش بکنیم دیگه. میگم previous summary برابر با chat الان نمیشناسه هم summary، میام چت هم بهش میدیم. اینجا میام میگم چت چرا اینجوری شد؟ چت برابر await context dot chats dot first or default async، اونی که a.idش برابره با این چت آیدیه. اوکی، میگم این چت منه. یه چکم میکنم یه وقت نال نباشه، میگم اگر چت نال بود فقط بیا ریترن بکن، یه پیغام نمیخوایم نشون بدیم. خب این چت منم شناخت. حالا هم اومد سامری جدید سامریشو آپدیت کرد، هم از سامری قبلی استفاده کرد برای به دست آوردن سامری جدید. کار من انجام شده. فقط اینجا داخل get system prompt من به جای اینکه لوپ بزنم میام از سامری استفاده میکنم. چی کار میکنم؟ اینجا رو ببینید. میام میگم که اولا که اینو میذارم تو یه دونه استرینگ که داشته باشیمش previous version results. اوکی، میام یه لینک ازش میگیرم، میگم اینت previous version result links برابر previous version results dot length. حالا استرینگ new version results فعلا برابر هیچی. چی کار میخوایم بکنیم؟ میگیمش که اینجا استرینگ last prompt که من دادی استرینگ سامری هم به من بده. بگو آقا سامری چت چی بوده. خب حالا میگم شما بگو previous summary
برابر با summary prompt برابر با last prompt. اینم دلار ساینشو میذارم. اینو میخوام بفرستم به LLM. میام یه دونه لینکس هم ازش میگیرم که بتونیم با هم مقایسه کنیم. new version results برابر با new version results dot links. یه لینک هم بهش بریم. میگم ریترن بکن new version result و اینجا میگه آقا به من پاس بده دیگه این previous summary رو. میگم بیا chats dot summary. الان قشنگ شد، الان جذاب شد. پروژه رو میخوایم بریم با هم تست بکنیم. فقط اینجا من میام یه بریک پوینت میذارم. خب پروژه رو ران میکنیم. خب یه بار پاکش میکنم. یه بذارید مایگریشن بزنیم. add migration. فکر میکنم پکیج دیگه ای بخواد. خب من اینجا دات تولز رو باید نصب بکنم. میگم دات تولز یه ریبیلد میکنیم پروژه رو. فکر کنم خطا داد. اون رو نباید کپی پیست میکردیم. من همین رو اینجا کنترل دی میزنم. اینو میکنم دات تولز. امیدوارم که کار بکنه و نخواد که دستی بریم نصبش بکنیم. خب میام داخل پکیج منیجر اد مایگریشن رو میزنم. حتی اینیشیال کرییت اسم خوبی نبود ولی گذاشتیم. اینجا نصب شد آپدیت دیتابیس. خب من دات تولز رو نصب کردم، یه بار دیتابیس رو پاک کردم، دوباره ساختم و یکاش از اول اون مایگریشن توی ویدیو قبلی پیش میرفتیم. خب اوکی، این هم از این. بریم پروژه رو ران بکنیم. الان دیگه طبیعتا دیتایی نداریم داخل دیتابیسمون. این آوتپوت باید پین بشه. نمیخوام اصلا. خب این برنامه‌مونه. من دوباره همون سوالو ازش میپرسم یا اصلا سوال دیگه میپرسم. میگم لیست کشورهای آسیا. سند میزنیم. اوکی، همه رو آورده. اینجا بهش میگم شماره 7 رو بگو. سند میزنم. میایم تو اون صفحه، توی اون نقطه‌ای که بریک پوینت گذاشتیم. ببینید نسخه قبلی که ما استفاده می‌کردیم لنگثش چقدر بود؟ 884 کاراکتر داشته. نسخه جدید چقدر داره؟ 923 تا. خب ادامه میدیم. تا الان که خب خوب نبوده. کنتینیو رو میزنم. وای میسم تا جواب به هم بده. خب ما اینجا باگی داریم. اینجا سیستم این جواب رو نباید برگردونی، باید تو سامری ذخیره بکنه. بریم کدمون رو ببینیم. اینجا داخل سیستم پرامپت اومدیم گفتیم خب اینجا چی کار میکنیم؟ بذارید پروژه رو ببندم. اینجا میگیم که
just answer the prompt based on the information you have and I gave you in the summary. میگم این تو فقط بیایم پرامپت رو جواب بده بر اساس چیزایی که میدونی و بر اساس اون خلاصه ای که من بهت دادم. خب دوباره میام پروژه رو ران میکنیم. خب اینجا میام لود سلکت چت میکنم، بریم داخل صفحه چتش، میگم شماره 8 رو بگو، سند رو میزنیم. یه بار دیگه مقایسه کنیم اینا رو. این دفعه چقدر شده؟ شده 1112 به 1300. بازم این بیشتره. منتظرمون جواب بیاد. میگه کامبوج. خب بیایید ادامه بدیم این کانورسیشنمون رو، این مکالممون رو، ببینیم عددا تغییری میکنه یا نه. مثلا بزرگترین شهرهای ژاپن این دفعه 1300 به 1150. اوکی، بزرگترین شهرهای ایران. بعد بریم ببینیم تو سامریمون چی داره ذخیره میکنه. 1500 به 1200. خب سامری ما اصلا اشتباه داره سامری میکنه. اینجا رو ببینید، چت سامری رو گذاشتیم برابر سامرایز پرامپت. کاملا اشتباهه. ما اینجا باید بگیم که چت دات سامری، اصلا مشکلمون همینه، برابر summarize prompt await summarize prompt send message to AI. اصلا این چتمون کلا اشتباه بوده. میریم دوباره پروژه رو ران میکنیم. خب اینجا مثلا میگم بهترین بازی های داستانی برای PS5 سند میکنیم. برام آورد. خب سیستم اینو گفته. حالا میگم مثلا Last of Us 2 فوق‌العاده بود، کدوم رتبه رو داره؟ سند میکنیم. خب اینجا نسخه قبلی می شده 1149 کاراکتر، این شده 1276 کاراکتر. خیلی به هم نزدیک تر شدن. ادامه میدیم. میگه رتبه 1 رو داره. خب حقش هم هست. میگه حالا لستافاز 1 کدوم رتبه رو داره؟ میاد اینجا نسخه قبلی 1257 کاراکتر، این نسخه 648 کاراکتر، نصف شد. حالا وایسید، میگه لستافاس پارتیک تو این لیست اصلا نیست. خب پس من نمیتونم بهت بگم. میگم خب اوکی، یه بازی اینجا نوشته گاست آف توشیما یا سوشیما فکر میکنم باشه. میگم گاست آف سوشیما چطور؟ برای اینکه مطمئن بشیم داره یادش میاد با اینکه خلاصه رو بهش دادیم. نسخه قبلی 1428 کاراکتر، این دفعه 366 کاراکتر. میریم جلو. خب اینجا مشکلی که هست اینه که یادش نمیاد، یعنی این بازی ها رو یادش نیومده. بریم ببینیم که حافظه‌ای که ذخیره کرده چیه. میبینیم که
گفته یوزر درباره گاست آف سوشیما پرسیده، بعد درباره لست یک پرسیده، ولی سیستم گفته من نمیدونم. بچه‌ها سامری که داریم یه سامری اشتباهه. فقط اومده پیام‌های جدید رو ذخیره کرده، یعنی اومده دو تا پیام آخر کاربر رو ذخیره کرده. ما می‌خوایم بهش بگیم که پیام‌های خودت هم ذخیره بکن. پس باگ کارمون الان اینجاه. میایم بالا. اینجا باید پرامپتمون رو بهتر بکنیم. میگم اینو سامری بکن. make sure to keep important information from previous summary as user will need them later. میگم مطمئن باش که اطلاعات مهمی که تو سامری تو خلاصه قبلی بوده رو ذخیره بکنی، چون کاربر ممکنه بعداً دوباره نیازشون داشته باشه. بریم دوباره پروژه رو استارت بکنیم. خب من دوباره میخوام یه چت جدید باز بکنم. میگم بهترین بازی‌های داستانی برای PS5. دوباره همون سوالا رو میخوام بپرسم. سندو میزنم. خب اینا رو آورده. خب میگم شماره 4 لیست چه بازیه؟ خب ببینیم اصلا کار میکنه. خب میگه دیمون سولز شماره 4 لیست بازی. اوکی. حالا میگم به نظرت نه، یا اصلا اینو میپرسم لست آف آس 2 شماره چنده و بعدش چه بازیه؟ اگر یادش بیاد میتونه جواب بده. میریم میبینیم اینجا رو ببینید. نسخه قبلی 1000 تقریبا 600 تا، نسخه جدید 716 تا، بیشتر از نصف، یعنی از نصف هم کمتر. خب کنتینیو رو میخوام بزنم اگه برام بیاره. بریم ببینیم که جوابش درست هست یا نیست. یکم منتظر میمونیم. خب میگه لست آف آس پارت 2 شماره 1، بعدش هم گاست آف سوشیما. و میبینید که کاملا داره یادش میاد، کاملا حافظه داره و همچنان هم سریعتر شده هم ارزونتر شده. میبینید که با 3 تا پیام ما نصف شد هزینه هامون. چون ببینید API چت جی پی تی بچه توکنایی که میفرستید دیگه، هر چقدر اون بیشتر باشه گرونتر میشه. حالا شما رو تو مقیاس بزرگ در نظر بگیرید. حالا من میخوام یه سوال دیگه بپرسم. بگم که لست آف آس 2، حالا من تازه بازی کردم، یکم همش سوالم درباره لست آف آس 2. لست آف آس 2 چه سالی عرضه شد و قیمتش چقدر بود؟ سندو میزنم. ببینید 1722 در مقابل 407. هی داره کمتر میشه، هی داره خلاصه تر میشه. میگه که در سال 2020 عرضه شد، قیمت اولیش هم $60 بود. خیلی عالی، کاملا داره کار میکنه. مرسی که تا اینجا ویدیو با من همراه بودید. دیدید که هزینه هامون رو هی داشتیم کمتر میکردیم، از نصف هم کمتر شد، سرعت برنامه بیشتر شد و خب هممون از این که پول بیشتری سیو بکنیم خوشحال‌تر میشیم. مرسی. لطفا نظراتتون داخل کامنت ها به من بگید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.